تصورشو بکنین فقط یک نفر تونست با جاه طلبیش کل نسل بشر رو به ورطه نابودی بکشونه. هوش انسان رو کم کرد، هوش یک نسل رو شاید هم بیشتر کم کرد و کل این سیاره رو دچار مشکلات شدید زیست محیطی کرده. این داستان واقعی دانشمندیه که با اختراع هولناک خودش بزرگترین فاجعه زیست محیطی تاریخ رو رقم زده. فاجعه‌ای که سایه شوم اون بر سر تمام نسل‌ها از زمان اختراع اتومبیل تا به امروز سنگینی میکنه. ماجرایی که میخوایم راجع به صحبت بکنیم توی دنیای تاریک خودروسازی شروع میشه. جایی که غول‌های صنعت با هم متحد میشن تا سودهای نجومی به جیب بزنن. نکته اصلی این ماجرا اینه که ایران و کشورهای همسایه ایران متاسفانه تا همین الان هم تبعات این اختراع وحشتناک رو درگیرشن. ما قراره تو این قسمت یه سری از موارد تاریخی تاثیرگذار بر نسل گذشته‌مون رو بررسی بکنیم که همش تحت تاثیر این اختراع بوده. ماجرایی که میخوایم براتون بگیم با یه اتفاق خیلی ساده شروع میشه. حدود سال 1912 میلادی بوده. توی شهر دیترویت آمریکا یک خانومی در حال گذر از یک پلی بوده. یه دفعه ماشینش از کار میفته و میزنه کنار. رهگذری برای کمک میاد و شروع میکنه به هندل زدن. اما هندل از جا در میره، میخوره توی صورتش، فکش میشکنه و از دنیا میره. نکته ماجرا این بوده که اون بنده خدایی که فوت شده رفیق بنیانگذار شرکت خودروسازی کادیلاک بوده. هنری لیلند، مؤسس کادیلاک، تحت تاثیر از دست دادن دوستش با خودش عهد میکنه که هندل رو از ماشینا حذف کنه. هنری لیلند، بنیانگذار کادیلاک، اومد چارلز کاترینگ رو استخدام کرد که یه خودرویی رو بسازه بدون نیاز به هندل دستی. کاترینگ در یک مدت 1 سال موفق به ساخت نمونه اولیه این خودرو میشه. استارت زدن دستی خودرو نه تنها سخت و خطرناک بود، بلکه عموماً به عنوان کاری مردانه شناخته میشد. اما خودرویی که فشار یک دکمه بتونه موتورش رو روشن بکنه همه چیز رو تغییر داد. کادیلاک مدل C رو به عنوان اولین خودروی بدون هندل در جهان به بازار معرفی کرد و این خودرو با قدرت و چهره جسورانه وارد بازار خودرو شد. حد اکثر سرعت 60 مایل در ساعت بود و 45 اسب بخار قدرت داشت که تقریباً 2 برابر مدل معروف فورد یا همون مدل تی بود. قدرت نمای این ماشین به قدری بود که کادیلاک با ورود نوآورانش به این صنعت تونسته بود مشکل هندل رو حل بکنه. اما یه مشکلی وجود داشت اینجا، اونم صدای بسیار بلند و گوشخراش موتورهای جدید بود که بدون هندل روشن می شدن. توی موتورهای احتراق داخلی یا کامباشن انجین مخلوط هوا توسط پیستون فشرده میشه، بعدش با یه جرقه شمع روشن یا مشتعل میشه. گازهای داغی که از این احتراق حاصل شدن پیستون رو به پایین هل میدن و اون پیستون به حرکت در میاد. مشکل موتور مدل سی کادیلاک این بود که مخلوط سوخت هوا رو بیش از حد مدل‌های قبلی متراکم میکرد، در حدی که اغلب سوخت پیش از جرقه شمع به طور خود به خود مشتعل میشد. این موضوع به جای انفجارهای منظم و هماهنگ که توسط شمع اتفاق میافتاد منجر به انفجارهای ناخواسته توی موتور میشد که به تبع صداهای بسیار بسیار مهیبی رو ایجاد میکرد و این صداها نه تنها بلند و مهیب بود بلکه خیلی هم آزاردهنده بود.
این مشکل که بعدها به ضربه زدن موتور یا تو انگلیسی بهش میگن انجین ناکینگ معروف شد، نه تنها برای گوش صدای ناخوشایندی بود، بلکه عملکرد موتور رو هم تحت تاثیر قرار میداد. ضربه زدن باعث کاهش قدرت خروجی و پایین اومدن بازده سوخت و همچنین آسیب پیستون و دیوارهای سیلندر میشد و در نتیجه عمر موتور کاهش پیدا میکرد. اما خبر خوب این بود که ضربه زدن با تغییر سوخت قابل اصلاح بود. سوخت‌های مختلف میتونستن سطوح مختلف تراکم رو قبل از احتراق خود به خود تحمل کنن. برای مثال انهپتن با کمترین میزان تراکم خود به خود مشتعل میشد. در مقابل ایزو اوکتان میتونست نسبت تراکم بسیار بالاتری رو تحمل کنه و احتمال ضربه زدن یا همون انجین ناکینگ کمتری داشت. سوخت‌های مختلف رتبه‌های اوکتان متفاوتی دارن. به عنوان مثال بنزین معمولی رتبه حدود 87 رو داره، در حالی که بنزین سوپر میتونه اوکتانی معادل 93 یا حتی بالاتر داشته باشه. بنابراین هرچه عدد اوکتان بالاتر میره، سوخت در برابر ضربه مقاوم میشه، اما هزینه اون نیز میره بالا، یعنی قیمت سوخت میره بالا. دلیل اینکه خودروهای لوکس هم نیاز به سوخت با اوکتان بالا دارن دقیقاً به خاطر جلوگیری از ضربه زدنه، به خاطر اینکه از موتورهای پرقدرتی استفاده میکنن که تراکم توشون بالاست. برای همین توی دهه 1920 افزودنی‌های بهتری برای افزایش اوکتان سوخت و رفع مشکل ضربه زدن موتور یا انجین ناکین برای موتورهای با تراکم بالا مورد نیاز بود. حالا بذاریم برگردیم سر داستان اون دوتا مهندسمون. یعنی کی؟ یعنی آقای کاترینگ و مؤسس شرکت فورد که به کاترینگ این مأموریت داده بود که یه تیم مهندسی رو تشکیل بده برای از بین بردن این یکی مشکل. چارلز کاترینگ اومد چیکار کرد؟ اومد یه افزودنی رو پیدا بکنه که اون رو به سوخت‌ها اضافه بکنن برای اینکه بتونن تحمل این فشار رو توی سوخت ببرن بالا. اومد چیکار کرد؟ اومد با توماس میجلی که به توماس میجلی جونیور معروف بود که یه مهندس دیگه هم بود، این ترکیبات مختلف رو آزمایش کردن. حالا فکرشو بکنین، اینا اومدن از کره ذوب شده گرفته تا کافور رو امتحان کردن ببینن که کدوم عملکرد سوخت رو بهتر میکنه، از کافور تا استادتیل تا کلورید آلومینیوم. و خیلی وقتا میجلی توی نوشته‌هاش آورده بود که اکثر این چیزهایی که امتحان کردن حتی به اندازه یه توف کردن توی دریا هم اثر نداشته. اما بالاخره بعد از کلی تلاش این دو نفر تونستن به یه موفقیت بزرگ برسن و اون هم ترکیب شیمیایی بود به نام تترااتیل سورب که به TL نام شیمیاییش معروف است. این ماده به طور قابل توجهی میتونست عدد اوکتان سوخت رو ببره بالا و به تبع مشکل ضربه زدن موتور رو هم حل میکرد. استفاده از TL یا تترااتیل سورب در بنزین به سرعت رایج شد. در میان انبوهی از ترکیباتی که این دو بزرگوار آزمایش کردن، اتانول توجهشون رو جلب کرد. این ماده اون انجین ناکینگ رو کم میکرد و حتی متوقف میکرد، اما تنها در صورتی کارآمد بود که درصد زیادی از این ماده رو مخلوط میکردن با سوخت. باید حدود 70% اون ترکیب شیمیایی رو تشکیل میداد تا اینکه مؤثر میبود. و اینکه چنین مقدار بالایی از اتانول خب خیلی گرون بود اون زمان دیگه و خیلی سوداوری براشون نداشت. یعنی یه مقداری این قضیه رو برای اینکه تو کامرشال توی بحث صنعت بخوان استفاده کنن سخت میکرد
داستان رو براشون. اینطوری شد که میجلی به دنبال افزودنی‌های دیگه ای رفت که ارزون‌تر باشن، که با تولید آسون و حتی در غلظت‌های کم هم موثر باشن. جستجو کردن، گشتن و اینکه به تلوریوم رسیدن. این عنصر به شکلی شگفت‌انگیز ضد کوبش عمل میکرد، اما بوی وحشتناکی داشت. خلاص شدن از این بو با تعویض لباس و حموم کردن هم فایده ای نداشت. تا اون جایی که داستان هست، نقل داستان اومده که همسر میجلی انقدر از این بوی بد آزرده شده بود که میجلی رو مجبور میکرده به مدت 7 ماه تو زیر زمین بخوابه. یعنی بنده خدا تو این 7 ماهی که روی این ماده داشته کار میکرده نمیتونسته توی اتاق خواب خودشون بخوابه، باید تو زیر زمین میخوابیده. میجلی توی خاطراتش نوشته که فکر نمی‌کنم بشریت حاضر باشه برای 2 برابر شدن صرفه‌جویی در سوخت همچین بویی رو تحمل کنه. و اما سرانجام در دسامبر سال 1902 پس از 5 سال کار روی این مشکل، میجلی اون چی که فکر میکرد راه حل ایدئال است رو پیدا کرد. همونطوری که گفتم تترا اتیل سرب یا TL. همونطوری که میبینین یه اتم سرب تو مرکز این مولکول قرار داره. این افزودنی که اضافه میشه به این مولکول دقیقاً همون چیزیه که میتونه مشکل انجین ناکینگ یا ضربه موتور یا کوبش رو متوقف کنه. بو هم نمیده، تولیدش ارزونه و به راحتی در دسترس قرار داره. از همه مهمتر اینه که برای مؤثر بودنش تنها به 1 در 1000، یعنی یک ترکیب 1000م نیازه تا تراکم رو بتونه سوخت تحمل بکنه و اون ضربه از بین بره. میجلی با هیجانش زنگ میزنه و تماس میگیره به کترینگ، میگه که داداش کجایی که من راه حل رو پیدا کردم، با این ماده میتونیم کلی پول در بیاریم. اون موقع پیش بینی میکرد میجلی که با این پول بتونن 20 میلیون دلار یا شاید بیشتر درآمد داشته باشن. اگر 20 میلیون دلار رو تبدیل بکنیم به دلار امروز با توجه به نرخ تورم حتی تو امریکا، این نرخ بیش از 3 میلیارد دلار میشه. یعنی اون موقع میجلی یک همچین درآمدی رو پیش روشون میدید. انجمن شیمی آمریکا به خاطر تشکر و به پاس این کشف جایزه معتبر نیکود رو به میجلی اهدا میکنه و از اون خواست تا مجموعی از سخنرانی‌های عمومی ارائه بده سرتاسر آمریکا. اما میجلی این درخواست رو رد میکنه. به نظر میرسید که تترا اتیل سرب راه حل نهایی مشکل کوبش موتور باشه، اما داستان به همین سادگی ختم نمیشد. میجلی و کترینگ اومدن روش تولید تترا اتیل سرب رو ثبت اختراع کردن و نامش رو هم اتیل گذاشتن. شاید دلیل نامگذاریشون ایجاد تشابه با اتانول بود که یه افزودنی دیگه به حساب اومد، همونطوری که صحبت کردیم و گفتیم گرون در می اومد، اما هیچ اشاره‌ای به عنصر سرب نکردن. در ادامه برای راه اندازی شرکت اتیل با 3 غول صنعتی امریکا یعنی جنرال موتورز، دوپونت و استاندارد اویل نیوجرسی یه همکاری رو شروع کردن. در مسابقات بزرگ ایندیاناپولیس 3 تیم اول همگی از اتیل استفاده کردن و تقاضا برای بنزین سربدار به شدت افزایش شد. شرکت اتیل مجبور شد کارخانه شیمیایی جدیدی توی نیوجرسی تأسیس کنه. اما آغاز کار این پروژه خیلی وحشتناک بود. تنها 2 ماه بعد از آغاز فعالیت 10 ها کارگر بر اثر مسمومیت با سرب بیمار میشن و 5 نفر حتی جون خودشون رو از دست میدن. برای خاموش کردن سر و صدا و خشم عمومی، میجلی کنفرانس مطبوعاتی برگزار میکنه. اونجا برمی‌داره یه مقدار زیادی تترا اتیل سرب رو میریزه رو دست خودش. ناکردار به مدت 1 دقیقه هم این تترا اتیل سرب رو برمی‌داره بو میکنه، استنشاق میکنه. بعد برمیگرده میگه که ببینید هیچ خطری نداره و این کار و این ماده شیمیایی هیچ مشکلی رو ایجاد نمیکنه. اما متاسفانه حقیقت به مراتب تلخ‌تر از این ماجرا بود.
و میجلی خودش از این خطرها آگاه بودش. به همین دلیل میخواست که سخنرانی‌های عمومی رو کمتر برگزار بکنه و خیلی هاشون رد میکرد، چرا که بخش زیادی از اون سالها میرفت فلوریدا تا مسمومیتی که خودش با سرب پیدا کرده بود بهتر بشه. یعنی خودش میدونست سرب مسمومیت ایجاد میکنه. میجلی تا جایی که امکانش بود به محصول شرکت خودشون دیگه نزدیک نمیشد. سرب رو حتی در دوزهای کم هم خطرناک میدید. سرب حتی توی دوزهای کم هم خیلی خطرناکه. این عنصر در بدن از لحاظ عملکرد شبیه کلسیم عمل میکنه و دفع اون به راحتی امکان پذیر نیست. سرب مانند مثل کلسیم میتونه سالها توی استخون ذخیره بشه، یعنی میتونه مدتها پس از تماس اولیه به مسمومیت بدن ادامه بده. یعنی شما الان بهش دست میزنی بدن مسموم میشه، ولی سالهای سال این تو بدن میمونه و مسمومیت ادامه دار خواهد بود. حساس ترین عضو بدنم در برابر سرب مغزه. سرب پوشش میلین اطراف آکسون‌های عصبی رو از بین میبره. پوشش میلین اطراف آکسون‌ها بسیار بسیار مهمه. حتی بیماری‌هایی مثل MS وقتی اتفاق میافتن که سیستم ایمنی بدن به اشتباه حمله میکنن به اون غلاف میلین نورون‌ها یا آکسون‌های عصبی. بنابراین تاثیر سرب هم دقیقاً از بین بردن اون غلاف میلین یا پوشش میلین هستش که باعث میشه که انتقال دهنده های عصبی بین آکسون ها رد و بدل نشن. به همین دلیل سردرد و از دست دادن حافظه و سوزش و سوزن شدن دست و پا از علائم خیلی رایج مسمومیت با سرب هستش. علاوه بر اون کودکان هم به طور خیلی ویژه آسیب پذیرترن، چرا که قرار گرفتن در معرض سرب میتونه باعث اختلالات دائمی یادگیری بشه، چون اصلا اون ارتباطات نورونی درست شکل نمیگیره و علاوه بر اون مشکلات رفتاری اصلا ایجاد میکنه توی بچه‌ها، یعنی شکل‌گیری مشکلات رفتاری توشون بیشتر میشه و خطرات سرب هم صدها سال بود که شناخته شده بود، چون اینا روش قبلا کار شده بود. اصلا گفتن تترا اتیل و اصلا اسمی هم از سرب نبردن، چون اسمشو گذاشتن اتیل، یعنی تترا اتیل سرب رو به نام تترا اتیل ازش یاد کردن وقتی با اون 3 شرکت بزرگ امریکایی قرارداد ساختش رو بستن. پزشکان و مقامات بهداشت عمومی از دانشگاه معتبر مثل MIT، هاروارد و سازمان بهداشت آمریکا به میجلی نامه میزنن، میگن آقا ما نگرانیم از تولید تترا اتیل سرب، هشدار داریم بهتون میدیم. اونا سرب رو سمی خزنده و مضر توی زمان خودشون توصیف کردن و گفتن که این ماده یه تهدیدی جدی برای سلامت عمومی میتونه باشه، اما نگرانی های اونها نادیده گرفته میشد. خیلی هم طبیعی بود دیگه، چون که بحث پول بود و بحث صنعت هنگفت و بزرگ بود، خیلی راحت این مسئله رو نادید می‌گرفتن. این مدل نحوه افزودن دقیق مقدار مناسبی از مایع حاوی تترا اتیل سرب و رنگ به بنزین رو نشون میده. هیچ کسی هم شک نداشت که مقدار زیادی از سرب بالاخره برای بدن مضره، همه اینو تو زمان میدونستن. اما سوال این بود که خب مقدار کمی از سرب چقدر میتونه خطرناک باشه؟ میتونستن با این قضیه راه فرارشون باشه که مقدار سربی که ما استفاده میکنیم خیلی مقدار کمیه و خطری چندانی برای بدن انسان نداره. در حالی که دانشمندانی که مورد حمایت شرکت اتیل قرار می گرفتن ادعا می کردن سرب بخش خیلی طبیعی از طبیعت تو محیط زیست هم پیدا میشه و بنابراین برای انسان ها خیلی هم مضر نیست، تا اینکه یه دانشمند و فیزیکدان هسته‌ای به نام کلر پاترسون اومد و رفت دنبال اینکه حقیقت ماجرا چیه. کلر پاترسون تخصص لازم رو برای اینکه جواب دقیق و درست این سوال رو پیدا کنه داشت که اینکه و اون چه سوالیه؟ این سوال هستش که تا چه حدی از سرب
که در طبیعت هم موجوده ضرر نداره برای انسان ها و این یک حد و لیمیت طبیعیه برای بدن. حالا بذارین یه گریزی بزنیم به داستان سرب توی محیط زیست. پترسون کار خودش رو با اندازه‌گیری میزان سرب توی اقیانوس‌ها شروع میکنه. با خودش اینطوری فکر کرد که اگر قرار سرب یه عنصر طبیعی باشه، انتظار داره که غلظت سرب در تمام اعماق اقیانوس یکسان باشه، یعنی چه در سطح اقیانوس، چه در عمق 10 متری، چه در 100 متری و چه در عمق‌های بیشتر یک میزان باید سرب پیدا بشه و بنابراین این غلظت نباید توی سطوح مختلف عوض بشه. برداشت یه سری نمونه‌هایی رو از اقیانوس آرام و اطلس جمع‌آوری کرد که تا حتی عمق 4 کیلومتری رو هم در نظر گرفت، یعنی از 100 تا عمق 4 کیلومتری رفت پایین و نمونه برداری کرد در هر دو اقیانوس. همونطوری هم که انتظار داشت، غلظت سرب در نزدیکی سطح اقیانوس تقریباً 400 برابر بیشتر بود. این به وضوح نشون میداد که آلودگی سربی یه پدیده جدیده. اما سوال جدید این بود که از چه زمانی این آلودگی سربی به وجود اومده؟ چون اگر قرار باشه که سرب یه چیز طبیعی باشه، بعد این غلظت در کل اعماق اقیانوس یکی می بود، ولی متاسفانه دیدن که در 400 برابر بیشتره. برای پیدا کردن جواب این سوال، پترسون به گرینلند و قطب جنوب سفر میکنه. هسته‌های یخی سوابق سطح سرب موجود در هوا رو تا 800,000 سال قبل ترش میتونن ثبت کنن و این اطلاعات در دسترس دانشمندان هست. نتایج اون آزمایشات نشون داد که سطح سرب موجود در جو برای 80 سال گذشته افزایش یافته. همه اینها ناشی از فعالیت‌های انسانی بوده، به ویژه ذوب سنگ معدن برای تولید فلزات. توی این هسته‌ها میشه ظهور و سقوط حتی امپراتوری‌های یونان و روم رو هم دید. افت ناشی از طاعون سیاه در قرن 14 و البته افزایش شدید سرب در قرن 20 به دلیل صنعتی شدن و استفاده از اتیل سرب رو هم میتونستن مشاهده کنن. حالا ببینیم تاثیر سرب رو بدن انسان چی؟ پترسون سطح سرب موجود توی دندون و استخوان‌های اجساد امریکایی های رو که تازه درگذشته بودن رو با نمونه های مشابه مومیایی هایی که در پرو بود رو مقایسه کرد، همینطور مومیایی مصری رو. از اونجایی که این مومیایی ها هزاران سال پیش زندگی میکردن و مسلما در طول عمرشون در معرض خطر مسمومیت سرب نبودن یا حداقل در معرض سرب بسیار کمتری قرار داشتن، انتظار داشت پترسون که میزان سرب توی امریکایی‌های امروزی حدوداً 10 برابر بیشتر از اجدادشون باشه. اما این نتایج نشون داد که میزان سرب بدن امریکایی‌ها به 600 برابر بیشتر از اجدادشون و مومیایی‌ها میرسید. تحقیقات روی دندون‌های شیری نوزادان نشون داده که حتی قرار گرفتن در معرض سرب در سطحی پایین‌تر از حد مجاز منجر به تأخیر در یادگیری، کاهش ضریب هوشی و افزایش مشکلات رفتاری هم میتونه باشه. توی دنیای امروز یه توافق نظر گسترده وجود داره که سرب حتی در دوزهای بسیار کم سمیه. یه مطالعه دیگه هم بعد از این مطالعات اولیه انجام شده که نشون میده افرادی که در دندونهای شیری خودشون سطح بالاتری از سرب داشتن چندین برابر بیشتر در معرض ترک تحصیل از دبیرستان قرار میگیرن. یعنی میشه یه ارتباط حالا مستقیم یا غیر مستقیمی بین میزان سربی که بچه‌ها در معرضش قرار میگیرن در نظر گرفت با موفق بودنشون توی تحصیلات آکادمیک.
توی این تحقیق دستورالعمل‌های مراکز کنترل و پیشگیری بیماری‌ها یا همون CDC برای سطح قابل قبول سرب در خون بچه‌ها از 10 میکروگرم در دسیلیتر به 5 میکروگرم کاهش یافت. یعنی پیرو همون مطالعات اومدن یه تصمیم جدی گرفتن و گفتن که استاندارد رو باید بیاریم پایین‌تر و استاندارد رو نصف کردن. تا اونجایی که میدونیم توی دنیای امروز هیچ سطح ایمنی برای سرب وجود نداره. یعنی حتی همین 5 میکروگرم در دسیلیتر هم میتونه باز هم یک دوز، با اینکه خیلی دوز کوچیکی هستش، ولی باز هم میتونه یه دوز سمی و آسیب زننده باشه توی بدن بچه ها. به طور جهانی اعتقاد بر اینه که سرب عامل تقریباً 2/3 از تمام ناتوانی‌های ذهنی توضیح داده نشده است. طبق یه مطالعه‌ای که تو سال 2017 توی نشریات معتبر علمی منتشر شد، بیش از نیمی از جمعیت کنونی امریکا، یعنی حدود 130 میلیون نفر، توی دوران کودکیشون در معرض مقادیر بالایی از سرب قرار گرفتن. افرادی که بین سالهای 1940 تا 1970 متولد شدن بیشترین اثر منفی رو از مسمومیت سرب گرفتن. تخمین نویسنده مقاله این بود که سرب به طور کلی باعث کاهش بیش از 800 میلیون امتیاز IQ توی اون 130 میلیون نفر امریکایی شده. متاسفانه این یه حقیقت ثابت شده علمیه که جهان امروز به دلیل استفاده گذشته از بنزین سربدار از هوش کمتری برخورداره. حقیقت تلخیه ولی خب وجود داره. یعنی اگه چنین نفوذ سربی توی محیط زیست نداشتیم، نسل‌های قبل نسل‌های باهوشتری می‌شدن. خیلی دردناکه واقعا آدم وقتی که میخواد به عمق این قضیه فکر کنه. راجع به همین تفاوت نسل‌ها و تفاوت توی هوش بین نسل‌های مختلف مراجعه کنید به اپیزود قبلی ما. یه صحبت کوچیکی راجبش اونجا انجام دادیم. و حالا برگردیم سراغ موضوع خودمون. یک ارتباط نگران کننده هم وجود داره، اونم اینه که فقط در ایالات متحده میزان جنایت از دهه 1960 تا دهه 1990 به طور پیوسته افزایش یافته. حالا افزایش یافته بعدش دوباره کم شده ها، ولی توی اون بازه زمانی بین 1960 و 1990 که حدود 30 سال میشه، اوج مصرف بنزین‌های سربدار بوده. این ارتباطه، حالا باز ارتباط مستقیم و غیر مستقیم، میشه ربطش داد به بحث سرب که این بحث سرب وقتی که مصرف بنزین سربدار خیلی زیاد بوده، نه تنها تو آیکیو جمعیت و اون نسل تاثیر داشته، بلکه باعث شده که میزان جرم و جنایت هم توی اون بازه زمانی افزایش پیدا کنه. این نموداری هم که میبینین داره به تغییرات جرم و سطح سرب توی خون کودکان توی سن پیش دبستانی با کمی فاصله زمانی نگاه میکنه. ببینید یه شباهت عجیبی وجود داره. حالا سوال اینه که آیا واقعا کودکانی که در معرض سطوح بالاتری از سرب قرار گرفتن در زمان بزرگسالی با مقایسه با افرادی که مسمومیت سربی خیلی کمتری داشتن جنایت بیشتری مرتکب شدن؟ این یه سوالیه که این نمودار جوابشو تقریبا داره نشون میده. شما فکر ممکنه بکنین که این رابطه این دوتا خیلی ربطی به همدیگه نداره، شاید اتفاقیه، اما نکتهش اینجاست که این الگویی که داره این نمودار نشون میده فقط مختص امریکا نبوده. همین الگو توی بریتانیا، توی کانادا و توی استرالیا هم دیده شده و خیلی هم جای
تعجب نیست که ما اطلاعاتی از بقیه کشورها نداریم، چون این 4 تا کشور مطالعات مشابه انجام دادن. یعنی اگر برمیگشتیم و گذشته رو بررسی میکردیم ممکن بود همه اون کشورهایی که بنزین سربدار یا گازوئیل سربدار استفاده کرده بودن یه پترن یا یک الگوی مشابه رو نشون میدادن. در مورد ایران هم که واقعا جای سوال باقی میمونه، چون ما هیچ مطالعه‌ای رو نداریم که بررسی بکنه بین سوخت سربدار و مسمومیت سربی و جرم و جنایت. حالا علاوه بر اینا یه ارتباط علی هم وجود داره بین قرار گرفتن در معرض سرب و رفتارهای ضد اجتماعی و خشونت آمیز که این ارتباط علی به اثبات رسیده. این همبستگی‌ها یه زنگای خطری رو به صورت جدی به صدا در آوردن. اگرچه امروز بنزین سربدار استفاده نمیشه، اما همچنان منابع دیگری از آلودگی سرب وجود داره، مثل رنگ‌های قدیمی، گرد و غبار حاصل از سایش ترمز ماشینا یا حتی برخی از گیاهان دارویی سنتی که توشون عنصر سرب وجود داره. سوال اصلی اما اینه که توی ایران ما با وضعیت تحریمی و بنزین ساخت داخل که در حال حاضر مصرف میشه واقعا چقدر سرب توی سوخت‌ها و سوخت خودروها وجود داره؟ آیا نسل جدید ما تحت تاثیر این سم پنهان قرار گرفتن؟ آیا شاهد تکرار الگوهای افزایش جرم توی آینده هستیم که به خاطر سرب اتفاق افتادن؟ این یه مجموعه سوالاتی که واقعا ذهن هر کسی که با این داستان روبرو میشه رو درگیر میکنه. با آگاهی از خطرات سرب میشه حداقل بتونیم تصمیمات بهتری بگیریم برای اینکه این عنصر رو از زندگی انسان‌ها حذفش بکنیم، چون واقعا احتیاج ندارن که تو بدنشون سرب ذخیره کنن و این همه تبعات داره براشون. بنابراین این اقدامات پیشگیرانه‌ای که راجع بهش صحبت کردیم میتونه خلاصه بشه به تعویض کردن رنگ‌های قدیمی که سربدار بودن. خیلی جاها این اتفاق افتاده. کاهش گرد و غبار تولید شده از ترمزها با بهبود لنت‌های ترمز و از همه مهمتر نظارت روی همه داروهای سنتی که عنصر سرب ممکنه وجود داشته باشه. و در آخر دولت‌ها باید موظف این باشن که توی کودک‌ها غربالگری بکنن تا ببینن که واقعاً اون سطح سرب توی کودکان به چه ترتیبه. اما یادتون باشه که این آماری که ما داشتیم بررسی میکردیم، اون بخشش که راجع به ایرانه واقعا نیازی تحقیق و ارجاع به منابع معتبرتر داره، چون عملا آماری با دقت بالا در خصوص ایران پیدا نمیشه در خصوص میزان سرب. آقا یه چیز جالب، تحقیقات نشون داده نوجوان‌هایی که سطوح بالای سرب توی استخوان‌هاشون ذخیره شده احتمال یعنی آمار بازداشت شدنشون از اونهایی که سرب توی بدنشون پیدا نشده بالاتره. و این به این معنی نیست که سرب مسئول تمام افزایش جرم ها باشه، اما به احتمال زیاد بالاخره سرب هم یه بخشی، یک نقشی توی این ماجرا داشته. برآورد تعداد دقیق قربانیان سرب خیلی سخته. یکی از عوارض کمتر شناخته شده اون سفت شدن رگ‌های خونی هم هست که به افزایش بیماری قلبی عروقی منجر میشه. مطالعه‌ای در سال 2017 نشون داده که مسمومیت با سرب احتمالاً عامل مرگ سالانه هزاران نفر بر اثر بیماری قلبی در ایالات متحده هست. با فرض ثبات این نرخ در قرن گذشته، این یعنی تنها توی آمریکا حدود 1 میلیون نفر جون خودشون رو از دست دادن به خاطر سرب. به طور جهانی این رقم ممکنه به 10 میلیون نفر برسه. همه این مرگ و میرایی که راجبشون صحبت کردیم
ناشی از تصمیم میجلی بودش و اون تصمیم هم افزایش سرب بنزین بود. اون خودش از مضرات سرب آگاه بود، اما صرفاً برای سودآوری شرکتش و همون 200 میلیون دلاری که با کاترینگ راجبه صحبت کرد، معادل چند میلیارد دلار الان، اما بازم این کار رو انجام داد و سرب رو به سوخت خود رو اضافه کرد. متاسفانه مشکل به اینجا ختم نشده. برآوردهای فعلی نشون میده که سالانه بین 300 تا 600 هزار نفر بر اثر مسمومیت با سرب جانشون رو از دست دادن. نکته جالب اینه که اینا فقط اونایین که از مسمومیت از دنیا رفتن. یادتون باشه که سرب چه اثرات و تبعات فجیعی روی میزان هوش و میزان کارکرد مغز و اگریسیو شدن یا پرخاشگری آدما میذاشت. گزارش یونیسف که به تازگی اومده نشون میده که و هشدار میده که 1/3 کودکان دنیا، یعنی بیش از 800 میلیون کودک، سطح سرب خونشون بالاتر از اون 5 میکروگرم در دسیلیتره. یعنی شما خودتون ببینید که چقدر روی هوش اون نسل هم حتی تاثیر گذاشته. بخش زیادی از این سرب اکنون از باتریا و فراورده های صنعتی میاد بیرون. ممکنه سوخت سربدار حذف شده باشه از دنیا، اما بخش زیادیش همچنان توی بقیه چیزا مثل باتریا و بقیه فراورده های صنعتی هست و همشون برمیگرده به اختراع میجلی. این یه تراژدیه که نشون میده که تصمیمات غلط گذشته چطوری میتونه پیامدهای بلند مدت و ویرانگری داشته باشه که نسل‌های آیندهش رو این چنین تحت تاثیر قرار بده. حتی بعد از گذشت سالها سایه بنزین سربدار روی سلامت و امنیت جوامع مختلف واقعا داره سنگینی میکنه. به لطف کارهای کلر پاترسون، دانشمند هسته‌ای، مشخص شد که سرب موجود در محیط زیست ما طبیعی نیست. سوزاندن سرب و استفاده از موتورهای احتراق داخلی این عنصر سمی رو در سراسر کره زمین پخش کرد. سرب در هوا، اقیانوس‌ها، برف‌های قطب جنوب و حتی استخوان‌های ما هم نفوذ کرده. ژاپن اولین کشوری بود که در سال 1986 استفاده از سوخت و خودروهای حاوی سرب رو ممنوع کرد و سایر کشورها از این اقدام پیروی کردند. حالا میتونیم به بخشی از تلاش‌های ایران هم برای کاهش و حذف آلودگی بنزین یا سوخت سربدار اشاره بکنیم که این تلاش‌ها بالاخره امیدوار کننده بودی که سال 2002 ایران هم به جمع کشورهایی با ممنوعیت سوخت سربدار پیوسته. اما بعد از این داستان باید بریم ببینیم میجلی دیگه چه کاری با این بشریت کرد. موفقیت میجلی با اتیل باعث میشه که سرپرستی پروژه مهندسی دیگه رو هم بهش بدن و جنرال موتورز علاوه بر خودرو در زمینه لوازم خانگی هم اون زمانا یه مقدار فعالیت میکرده و توی اون زمان با مشکلی توی یخچال‌ها مواجه بودن که 2 گاز رایجی که برای خنک کنندگی استفاده می‌کردن بوده، یکیش متیل فرمات و دی اکسید گوگرد که هر دوتای این ماده ترکیب‌های شیمیایی به شدت سمی بودن و اینکه اون یکی دیگه خیلی هم قابل اشتعال بوده و وظیفه میجلی، یعنی کاری که بهش میدن این بوده که بره و گزینه ایمن‌تر براش پیدا کنه و میجلی تو سال 1928 ماده غیر سمی و غیر قابل اشتعال به نام دی فلورومتان تولید میکنه. جنرال موتورز نام این محصول رو که محصول جدید بوده میذارن فرئون. برای اینکه نشون بده که این گاز فرئون گاز ایمنی هست، توی یک مراسمی توی انجمن شیمی آمریکا میجلی ریه‌های خودش رو پر این گاز میکنه و بعدش هم یه شمع رو فوت میکنه که بگه که این
گاز، این ماده شیمیایی نه برای سلامتی ضرر سمیه و نه اینکه قابل اشتعاله. توی دهه‌های بعدی CFC ها یا همون فرون ها بسیار محبوب شده بودن، به خاطر اینکه اومدن توی حلال ها و اسپری ها هم کاربرد پیدا کردن و کسی نمیدونست که چه مشکلی ممکنه ایجاد بکنن. CFC یا فرون یک ماده سبک و پایدار بود. یعنی چی؟ یعنی بعد از اینکه رها میشد و میرفت توی محیط زیست، انقدر به سطح استراتوسفر یا بالاترین لایه جو میرسید که همونجا وای میساد تا 50 سالم تغییر نمیکرد. یعنی یک ماده پایدار و سبک، فرض کنی یه بادکنکی که بره بالاترین لایه وایسه به 50 سال آب از آب تکون نخوره. مولکولای CFC یا فرون توی برخورد با فوتون‌های ماورابنفش نور خورشید انرژی مناسب رو برای شکسته شدنشون پیدا می‌کردن و این اتم کلور رو از ساختارشون آزاد می‌کردن. اتم کلور هم برمی‌داشت با اوزون واکنش میداد و تبدیل می‌شد به مونوکسید کلور. اکسیژن هم در اثر این ترکیب تجزیه میشد و نتیجه این واکنش که فاجعه زیست محیطی به نام سوراخ شدن لایه اوزون که همتون حتما اسمش رو شنیدین. یعنی این یک پروسه شیمیایی بود که همش از اختراع فرون توسط میجلی شروع شد. با کاهش اوزون اشعه ماورابنفش بیشتری هم به زمین میرسید. توی استرالیا مردم واقعا با این قضیه دست و پنجه نرم میکنن، به خاطر اینکه لایه اوزون بالای استرالیا به نازکترین حدش یا سوراخ شدنش رسید و این طیف ماورابنفش نور خورشید بیشتر اینجا رو تحت تاثیر قرار داد که خطر ابتلا به سرطان پوست و آب مروارید رو بردش بالا. علاوه بر این فرون ها یک گاز گلخونه‌ای بسیار قوی هم بودن. یعنی چی؟ یعنی به ازای هر کیلوگرمشون 7000 برابر دی اکسید کربن که خودش یک گاز گلخونه‌ای گرما تولید می‌کردن. جان مکنیر تاریخ نگار نوشته که میجلی به نسبت هر موجود زنده دیگه‌ای توی تاریخ تأثیر بزرگتر و بیشتری بر جو کره زمین داشته. در سال 1987 پروتکل مونترال به منظور از رده خارج کردن CFC ها یا همین گازهای گلخونه‌ای به اجرا درآمد و امروزه علائمی از بهبود پیدا کردن لایه اوزون دیده میشه. هرچند بهبود کامل نیاز به 10 سال دیگه زمان لازم داره. میجلی تو سال 1940 تو 55 سالگی به فلج مبتلا میشه. توانایی فیزیکیشو از دست میده و حتی نمیتونه سر تختش بلند بشه. تو همون شرایط برمیداره یه مجموعی از طناب و قرقره رو طراحی میکنه که بهش کمک کنه از تخت بلند شه. اما غافل از این که توی 10 نوامبر 1944 هنگام استفاده از وسیله‌ای که خودش اختراع کرده بوده بین طناب‌ها گیر میکنه و خفه میشه. تراژدی میجلی یادآور مسئولیت سنگینی هست که دانشمندان و مهندسان در قبال اختراعات خود دارند. موفقیت اولیه نباید ما رو از عواقب بلند مدت دور نگه داره. وقتی که ما اولین بار با داستان میجلی و کاترینگ آشنا شدیم و متوجه شدیم که فقط و فقط یک دانشمند تونسته انقدر تاثیر بذاره روی بشریت و محیط زیست، باورمون نمیشد که چرا قبل از این راجع به این داستان نشنیدیم، چرا کمتر کسی راجع به این همه اثرات عجیب و غریب و وحشتناک سرب صحبت کرده، چرا کشورهای همسایه ایران مثل عراق و افغانستان تا سالها بعد از ایران از سوخت سربدار استفاده می‌کردن، چرا واقعا ما الان یه آمار درستی نداریم که آیا حقیقتاً ما سال 2002 استفاده از این سوخت‌های سربدار رو کاملاً کنار گذاشتیم. همینطور این نمودارهایی که بررسی می‌کردیم از اینکه ببینیم چه ارتباطی بین مصرف سوخت سربدار و چه ارتباطی بین پرخاشگری و مشکلات اجتماعی وجود داشته، همینجوری متعجب میمونیم که واقعاً
چقدر این ارتباط تنگاتنگه و اصلا نمیشه از کنارش گذاشت، کما اینکه چندین و چند مطالعه علمی این رو ثابت کردن. گرچه اجماعی روی این قضیهش نیست، ولی اجماع روی تبعات سرب بر کاهش محسوس هوش وجود داره که اون ثابت شده است از لحاظ علمی و واقعا وحشتناکه. هر دو تا اختراع، یعنی اختراع تترااتیل سرب یا اتل، اسم تجاری که روش گذاشتن، و CFCI یا همافرون، هر دو بزرگترین فجایع سیسمویتی بودن. اگه بگیم میجلی 3 تا اختراع کرد، با 2 تاش بشریت و کره زمین رو نابود کرد و با آخریش هم خودش رو به کشتن داد. و این داستان واقعا داستان خیره کننده ای بود که یک نفر چقدر میتونه توی نابود کردن یک سیاره مؤثر باشه. اگر که این اپیزود رو دوست داشتید و دوست دارید که بیشتر از این اپیزودها ببینید، لطفاً شیر کنید، سابسکرایب کنید و به دوستان خودتون هم این اپیزود رو پیشنهاد بدید. مرسی از همراهیتون. خدا نگهدار.